سلام مخلصیم. ببین من اگه رانندگی کنم بهتره. گل گرفتی؟ آره یکی برای شما گرفته آه دستت درد نکنه. بس من بیارم. کی رسیدی؟ من دیشب چطور بود جشنواره؟ بد نبود. خیلی دیگه نزدیک به رفتن آقای کیارستمی و جشنواره به هر حال هم ما هم جشنواره تحت شعار این ماجرا بود. یادم اولین بار که از چیز اومدم، از سفر جشنواره اومدم، جشنواره کم بود دیگه، فیلم بادکنک سفید. بعد بادکنک سفید که برمیگشتم آقای کیارستمی اومده بود به استقبالم. بعد اومدم منو رسون تا خوده، تو راه پرسید که چند تا جایزه گرفتی؟ گفتم 3 تا، دوربین طلایی و جایزه فیبیاشی و جایزه کنزنو. گفت بیچاره شدی. گفتم چرا؟ گفت 3000 تا دشمن پیدا کردی. اول نفهمیدم یعنی چی، واقعا نمیدونستم چرا این حرف رو میگه. خب جایزه گرفتی اومدی اینجا دیگه، دشمن یعنی چی؟ بعدن فهمیدم، بعدن که خودش از کن می اومد جایزه نخل طلا رو گرفته بود. بله مجبور شد از در پشتی فرودگاه. آره یه عده کفن پوش با تحریک چیزای دولتی اومده بودن، ریخته بودن دم فرودگاه، میخواستم بزننش. بعد از اون بود که تازه فضا جو به دست اون اومد که چی، یعنی وقتی که تو انتخاب میکنی که چه نوع کاری رو انجام بدی، چه نوع فیلمی رو بسازی، اگه این فیلمه تو راستای اون اهداف صاحبان قدرت توی جامعه نباشه، مشکل ایجاد میشه. این همیشه بوده، یعنی توی کشورهایی مثل کشور ما همیشه بوده. حالا الان یه مقدار تعدیل شده، الان یه مقدار راحت تر شده، الان یه مقدار پذیرفتنی شده، ولی باز هم به هر شکلی که اگر فیلم خود اونا نباشه انگای مختلف رو میزنن. حالا الان که رفتین و جایزه هم گرفتین نه؟ بله 2 تا جایزه ما هم گرفتیم. چه خوب. شاید در یک جغرافیای دیگه اصلا نوع کاری که ما میکنیم، یعنی یک حکومت از خدا بخواد که همچین اتفاقی بیفته، چون میره مسائل اجتماعی رو میگه و این دردها رو بیرون میزنه، تلنگری میشه برای کسایی که باید حالا فکر کنن راه حل واسش پیدا کنن. و این میره توی مجلس لایحه واسش انتخاب میشه، فلان میشه، بهمان میشه که اون مشکل رو بتونن چطوری از بین ببرن. اما وقتی که ماها انجام میدیم، اینجا انجام میدیم، یه انگ سیاه نمایی بهش میزنن و بعد در نهایت ما رو یا جاسوس امریکا یا جاسوس نمیدونم موساد و فلان و فلان و فلان میکننش. این هزینه این طرفه، هزینه های اینطوریه که باید پرداخت کرد. ولی مهم برای من این هستش که واقعا آدم بتونه در مرحله اول خودش رو راضی کنه. یعنی من میگم که هنرمند قبل از اینکه به فکر حتی اصلاح جامعه باشه، قبل از اینکه حتی به فکر این باشه که چه خواهند گفت بر این فیلم و چه نخواهند گفت، مسئله اصلیش اینه که آیا خودش از این کاری که میکنه راضی هست یا نه. یعنی اول هنرمند خودش رو ارضا میکنه و بعد به مسائل دیگه میپردازه. من همیشه میگم که وقتی اگه تونستی، اگر
هنرمندی تونست در خلوت خودش وقتی که تنهاست، هیچکی نیستش، جلوی آینه قرار گرفت و در واقع اون تصویر مجازی که میفته تو آینه اگه وجدان خودش فرض کنه، اگه تونست به اون بگه که از کارم راضیم درسته، اگر نتونست بگه یعنی یه جایی کار اشکال داره. تا حالا تو تمام این کارهایی که کردم واقعا این خلوت رو با خودم داشتم، هرگز به خودم نگفتم که هرگز از کاری که کردم پشیمون نبودم. الانم که نگاه میکنم به تمام کارهایی که کردم هیچ وقت پشیمون نبودم، چون اونهایی بود که خودم میخواستم بسازم و اگر این گونه نمیساختم حالا وامیستادم جلو آینه و از ساختن اون چیزایی که قبلا ساختم پشیمون میشدم و فکر میکردم زندگیمو تباه کردم. در حقیقت این مسئله با نگاه داشتنه، یعنی نوع نگاه و هر کسی تو زاویه نگاه خودش رو. آره میگم خب ببین خطرات خودش هم داره دیگه. ببین مثلا من یادمه که وقتی رفتم زندان بعد از چند روزی منو بردن به پیش یه آقایی، نمیدونم آخرم نفهمیدم چیه اینا، که می‌خواستن تفهیم اتهام کنن. بعد برگشت اون آقای گفته به آقا گفتم چرا با من اینطوری برخورد میکنید، چرا منو بازداشت کردید؟ اصلا من داشتم فیلم میساختم، کاری که چیز نمیکردم، من که اسلحه دستم نبود، جایی رو منفجر نکردم. گفت کاری که شما دارید میکنید تخریبش بیشتره، یعنی او دوربین رو سلاح خطرناکتری نسبت به اسلحه و انفجار و این. ببخشید. الو سلام استاد پناهی. سلام، ببخشید. حالتون خوبه؟ من برای فیلمنامه براتون فرستادم به نام سکوت که قرار بود که بخونید و نظرشون رو بفرمایید. ببخشید موضوع چی بود؟ سکوت بود درباره دو تا جوان مشهونوا بود. آهان یادم افتاد. بله. که توی دکه روزنامه فروشی بود. بله دقیقاً بله. ببخشید الان درگیر یه مسئله هستم، من میتونم ازتون خواهش کنم یکی دو روز دیگه در موردش صحبت کنیم؟ من خودم خدمتتون تماس میگیرم. معذرت. خیلی ممنون از لطفی که کردیم. ببخشید. ممنون از شما. مرسی. خداحافظ. از بچهای فیلمساز جوان. آره اینا فیلمنامه میدن یا سر فیلمی که ساختن برای تدوینشون میرم نظر میدم. ببین وقتی که من یادم اون اوایل که هنوز این اتفاقا نیفتاده بود، همیشه این بچه ها می اومدن نق می زدن که سخته، نمیشه کار کرد، فلان و این صحبت ها. ببین اون موقع بالاخره من بهشون یه جوابی میدادم، ولی خودم هم میدونستم اون تا واقعا دشواری هایی هستش واسه کار کردن. اما وقتی این اتفاق افتاد و من این 3 تا فیلم رو ساختم با این مشکلات، یعنی راه حل پیدا کردم که چگونه میشه کار کرد حتی تو شرایط سخت، دیگه نمیان نق بزنن. نگار میخوام بیان نق بزنن که بگن چی؟ بگن که شرایط سخته، بعد میگن خب اگه شرایط سخته این که تونسته کار کنه، این که تونسته راه حل پیدا کنه، پس ما هم باید واسه کارمون یه راه حلی پیدا کنیم. پس حالا میان بیشتر صحبتایی که میکنن صحبت‌ها در مورد خود فیلم یا کاری رو انجام دادن میان پیش من که بتونیم واسهشون یه کمکی بکنیم. این بچه‌ها زیادن، میدونم که تو خیلی از فیلم‌ها شما نقش دارید دیگه. بالاخره باید این کارو کردش، یعنی هر کسی یه سری قرضا داره که باید بده. این قرضا اینا قرضاییه که ما قبلا از کسای دیگه گرفتیم، حالا باید به بچهای دیگه هم بدیم، ولی میدونم که دشواره، به خاطر اینکه وقتی حتی باشون کار میکنم بهشون میگم که عزیز من لطفاً هیچ اسمی از من توی فیلمت نباشه، به دلیل اینکه واسه من مسئله نیست، این مسئله واسه تو هستش که امکان داره کارهای بعدیشو جلوشو بگیرن و مشکل ایجاد کنن. به خاطر همین ازشون خواهش میکنم. حالا خودتون لطف کردی اسم منو گذاشتی توی
کارت مثلا تو نمایشی که به هر توی حال خارج از ایران کار داشتی، مشترک. اما وقتی تو اینجا خاصی بذاری تو جشنواره فجر چی کردن باهات؟ بله مجبورمون کردن که در آره چه بیاریم. فضایی رو به وجود آوردن، مجبور کردن اسمو در بیاری، مجبور کردن ولی فیلم باز حتی در آوردیم، یعنی آره ببین به کلی مشکل ببین خوردیم. سیستم‌های ایدئولوژیکی، سیستم‌های اینطوری همیشه دارن دنبال یک چیز می‌گردن که یه دشمنای فرضی برای خودشون ایجاد کنن که از طریق اون بتونن همیشه یه جوی رو به وجود بیارن، یه ناامنی رو به وجود بیارن که بتونن اون زیر هر کاری که میخوان بکنن. آدم‌های دیگه هم اینطوری دامن میزنن بهشون که اون کنار حالا منافع به دلیل منافع خودشون بهره برداریاشون رو بکنن. ولی یه سواله از بیرون بپرسم، خیلی ها معتقدن که جعفر عمدن فیلمایی میسازه که به مشکل بخوره. ببین فیلمساز اجتماعی موضوعاشو از کجا پیدا میکنه؟ قصه هاشو از کجا پیدا میکنه؟ در همون جامعه‌ای که زندگی میکنه. در حقیقت شناخت از موضوع مهمه. دقیقاً من اون شناخت رو دارم. حالا ببین حتی الان مثلا چه شرایطی به وجود اومده؟ قبلا فیلمام کجا بود؟ فیلمام تو دل جامعه بود، تو کوچه پس کوچه ها بود. هرگز داخل خونه نمی اومدم، در داخل خونه کار نمی کردم. اما الان چه شرایطی به وجود اومده؟ الان شرایطی که به وجود اومده این هستش که من رو از جامعه کشیدن بیرون، گذاشتن یه گوشه‌ای. خب حالا که اومدم گوشه‌ای دوباره چه چیز رو میتونم بزنم؟ دوباره داستان خودمه. اون موقع اگه محور مردم بودن، اون موقع آدمای خیابون کوچه خیابون بودن، الان محور شده چی؟ محور شده خودم. یعنی خودم مجبورم بیام جلوی دوربین و بازی کنم به جای مردم، توی ماشین قصه خودم رو بگم. اینم به خاطر شریک، یعنی این نوع قصه ها رو، این سه تا فیلمو من میگم من درست نکردم. این سه تا فیلمو شرایط درست کرده. این سه تا فیلمو کسانی که این شرایط رو به من تحمیل کردن ساختن. اگه من حتی این فیلم ها رو نسازم و چه میخوام بسازم؟ خب منم دلم میخواد بتونم راحت ریلکس برم با آزادانه فیلم کار کنم، میزانسنایی درست بدم بدون که استرسی داشته باشم واسه کار. الان وقتی دوربین رو میکارم یا حتی میخوام یه چیز کنم، سعی میکنم میزانسنام پیچیده نباشه، ساده باشه و تو این سادگی بتونم، چون اگه بخوام اون کار رو کنم دیگه نیاز به این هستش که مجوز داشته باشم، یا توی خونه هم دارم کار میکنم یا توی ماشین یه دوربین اینجا میذارم. از شما خواهش میکنم ببین حالا که تازه اومدی نرفتی سر مزار آقای کیارستمی، بیا با هم بریم، منم یه قراره یه کار کوتاه بکنم، یه فیلم بسازم، تو هم تا رسیدی شروع کن فیلم ساختن، فیلم گرفتن، که بتونم این فیلم 10-15 دقیقه‌ای که قول دادم بسازم. هیچ راهی جز این ندارم، یعنی هیچ راهی جز ساختن این فیلم ها ندارم. نمیدونم فردا چه پیش خواهد اومد. شاید اگر آزادم بذارن یه نوع دیگه فیلم کار کنم، اما بازم اگه یه نوع دیگه کار کنم بازم قصه زندگی خودم خواهد بود. قصه خواهد بود که از اون شرایط میگیرم، نگاهیه که توی جامعهم اون موقع دارم. یادم وقتی داشتم بازجویی میکردن گفت تو چرا همچین چیز میسازی؟ گفتم خب من این شرایطایی که به وجود میاد از اون الهام میگیرم. من گفتش که یعنی چی؟ گفتم خب الان شما دارید منو بازجویی میکنی، من یه روزی بالاخره فیلم خواهم ساخت، اینو مطمئن باشید یه روزی شما توی فیلم من خواهید بود. برگشت گفت یعنی چی؟ یعنی میخوای منو بذاری تو فیلمت؟ گفتم من نمیدونم چطوری میای تو فیلمم، ولی یه جا حضور خواهی داشت. توی تاکسی اومد اون لحظه‌ای که صدایی شنیدم، واقعا برنامه ریزی نبود، ولی یک دفعه حس کردم که اینجا باید این حالت به وجود بیاد. خب ببین دست من نیست اون، ولی اون بازجویه نمیتونست اینو بفهمه که چی دارم میگم. چقدر این جاده ها رو آقای کیارستمی دوست داشته، جاده های پیش در پیشو. بعدم حالا رفته مزارش جاییه که
تو این جاده های پیش در پیش میخوره میره به مزارش، توی جای کوچیک اما تو دل طبیعت. الو من مختره هستم آقای پناهی. خوب هستی؟ سلام خانم، حال شما؟ قربون شما چطوری؟ خوب مرسی. هستی؟ چقدر شما شمارهاتون خبر میشید؟ چقدر شما وی آی پی هستید؟ همه شمارهاتون نه به خدا والا اصلا تقصیر خودم هم نیست. شما از وی آی پی بالاتری. من با اختیار شوخی میکنم. نه خواهش قربونتم مرسی. تشکر شما چه تشکر شما چه تهران شما این کجایی؟ من تهران هستم ولی الان میخوام برم مزار آقای کیارستمی. خب بله الان آره تو راه هم دارم میرم اونجا. بله متاسف شدیم واقعا کارگردانان باید اینجوری در عضوبت. خواهش میکنم. تشکر. تشکر. ببخشید یه لحظه مزار ببخشید این مزار کجاست؟ مزاری که سر اولین چیز مشهد حسین شما برید بالا قداسه تو بده مشخص. ممنون. بله همین شما مستقیم برید همین اولین ممنونم. خواهش میکنم. خداحافظ. خیلی خوشبختانه شماره منه. بله خداحافظتون. قربون خانم سلام برسونید. قربان شما. خداحافظ. من اینو باید روشن کنم. رکوردم باید بزنم. الان ویدیو بعد فیلم. همینجاست. آره. پس همینجا پارک کنیم که بریم بیان. بریم. مجید جان میشه خودت بری؟ من واقعا برام سخته. یه چند باری اومدم همینجا واسطادم. واقعا؟ آره اصلا این مسئله این نیست. مسئله واسه پدرم یا خواهرم هم هر وقت میخوام برم گورستان نمیتونم داخل برم. فکر میکنم وقتی میری اون تو یعنی پذیرفتی که اینا رفتن. حقیقت اینه که اینا رفتن ولی واقعیت اینه که من دلم میخواد همش واسم زنده بمونن، یعنی حس نکنم که برم. اینه که تو برو، من اینجا با میستم. اصلا به خاطر همینم واقعا گفتم که بهت بیا. برو عزیز جان. باشه پس من میرم.